السلام علیکم عزیزان دل. امروز تصمیم گرفتیم که ولاگینگ خود به شکل رسمی شروع کنیم و ما همراه امیر جان آمدم به طرف بیست بای تا یک گوپرو کارماس هیرو 6 بگیریم و کارهای خوبتر دیگر را با شما بعد از جور کنیم و آماده بسازیم و تقدیم شما کنیم. La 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 la. چه خوش باشد که دل داریم تو باشی، ندیم مامان سویاریم تو باشی. چه خوش باشد که دل داریم تو باشی، ندیم مامان سویاریم. شفای قلب بیماریم تو باشی، شفای قلب بیماریم تو باشی. انداز کنیم که چی میبره یا چیزی که میخواستیم همون چیز هست یا نه. فقط 10 الی 15 دقیقه میرسیم برای. Super duper excited. So, Amir, how was your day? Oh, my day was pretty busy, but at the end we got a camera and a drone. So Sahil is having some big plans to make some videos. Video, man. So we're about to unpack the new drone and camera. So let's see if we're going to share that moment with you friends. دل پررنج را درمان تو سازی، شفای قلب بیماریم تو باشی، شفای قلب بیماریم تو باشی. What's going on, guys? I got my brand new drone. Yep. Yeah, man, after this we can make lots of video, amazing videos. Hey, congratulations! Thank you, man. I think it's mine now. Yeah, it's yours. Let's go and unbox that. Let's go. So let's see what we have inside. Wow. همه نالم چو بلبل در سحرگاه، همه نالم چو بلبل در سحرگاه. بابوی آن که گلزاریم تو باشی، بابوی آن که گلزاریم تو باشی. چه خوش باشد که دل داریم تو باشی، ندیم مامان سویاریم تو باشی. دل پر رنج را درمان تو سازی، شفای قلب بیماریم تو باشی، شفای قلب بیماریم تو باشی.
که نمی باشی دنیا تلختر از دوست دارم بیشتر و بیشتر دوست دارم از همه. So guys, finally our GoPro is ready. We are going outside to test it. You guys let you know and just follow us, see our videos. Okay, so here we go. Everything seems to be ready. And here is Sahil. Sahil, Yep. you want to say hi to friends? Hello everybody. So It is a cloudy day. عاشقیست گفتمش این همه فقط برای توست این قلب تنهایم حال جای توست دوست دارم بیشتر و بیشتر دوست دارم از همه اولتر دوست دارم بیشتر و بیشتر دوست دارم از همه اولتر. We see some birds are flying too. It's windy. وقتی که با من هستی دنیا با من است وقتی که نمی باشی دنیا تلختر از دوست دارم بیشتر و بیشتر دوست دارم از همه اولتر دوست دارم بیشتر و بیشتر دوست دارم از همه. I hope it doesn't land on that bench over there. Pretty cool, huh? خب بالاخره درون خود پرواز دادیم و فوتیجش ببینیم که چی کردیم به خاطر که تجربه کمتر داشتیم و آپشن های آپدیت یا فیچرهایی که دارم مثلا فالومی یا پوینت هایی که برشون انتخاب میکنیم در فضا باید به ما دمونجا بچرخه و تصویرهای خود بگیره و شاید آینده در کلیپ‌های خود و در ویدیوهای خود در بلاگ‌های خود یا در کلیپ آهنگ‌ها انشالله که یک استفاده خواهد کردیم و از پیش لذت خواهد بردیم. تشکر از وقتی که به ما دادین. فقط منتظر سپورت شما هستیم. سپورت به این معنا که حمایت از چینل ما فقط یک سابسکرایب شما هست. نظریات خود در کامنت بر ما بنویسید. منتظر نظریات نیکتان. قربان تک تکتان. خدا یار. Yeah.